خب تو چرا این حرفا رو از اول بهم نگفتی؟ خاله، شما از اولش ناراحت بودید، واسه همین منم ساکت موندم. تو اونجا چی کار داشتی؟ تو که با نصرت رفته بودی دختره رو ببینی. آره، کاظم دنبال مامان اومده بود. خب منم از تاکسی پیاده شدم. خب خواستم فرهان منو برسونه خونه. از فرهان هم میپرسم. خاله، اسم منو نیارید، اون از من عصبانی میشه چون من کرده بود اینو بهتون بگم. هیچی نمیشه، خودم به حسابش میرسم. خاله، من براتون چایی بیارم؟ سلام مادر. بشین. بله. فرهان بین بلال و تارا چه خبره پسرم؟ و تو با وجود دونستن، شنیدن و دیدن همه چی خودتو داری به کوری میزنی؟ من فکر میکردم تو از این موضوع با خبری، اما بازم امروز اون دوتا رو با هم دیدی و بازم هیچی نگفتی. من این رفتار تو چی فرض کنم پسرم؟ من تو رو اینجوری تربیت نکرده بودم که تو بخوای برای یه ذره سود مالی زن تو. مادر، تارا رو که میفهمم، اون دختر غریبه است و شما شاید بهش شک کنید، اما من پسر خودتونم. دارید به منم تهمت بزرگی میزنید؟ به تربیت خودتون شک میکنید؟ چون خودت داری به شک میندازیم فرهان. امروز وقتی اونو با بلال دیدی، به جای اینکه از دستش بگیری و بیاریش خونه، چرا اونو اونجا ول کردی و خودت برگشتی؟ تو ذره‌ای هم غیرت نداری که زن تو اونجوری با یه مرد غریبه نشسته ببینی؟ مادر، من چی کار کنم؟ به اسم غیرت اونو بکشم؟ از خونه بندازمش بیرون و بی پناهش کنم؟ تو داری صداتو رو من بلند میکنی؟ معذرت میخوام. میدونم که عصبانی شدم، اما مادر شما اون چیزی رو میبینید که زرین داره بهتون نشون میده؟ من به این راحتی گول حرفای یکی دیگر رو نمیخورم، اما بدون که چشای من مثل تو کور نشده. تو شنیدی؟ خوابید. تو اینو ببر و اگه گرسنه نشد شیرشو بده. ببخشید. تو چرا عذرخواهی میکنی؟ اول واسه این که با وجود بودن من بازم مجبوری تنها و کنایه بشنوی، و دوم این که من با وجود این که میخوام بازم نمیتونم برات کاری کنم. کی اینو گفته که تو نمیتونی برای من کاری کنی؟ وقتی همه برخلاف من هستن، اون وقت تو کنار من وای میستی، از من حمایت میکنی، به من اعتماد میکنی. اما اینا کافی نیست تارا. مادر رو انقدر بر علیهت پر کرده که اون حاضر نیست واقعیت رو بشنوه.
اما منم تا وقتی این سوء تفاهم از بین نبرم عقب نمی‌کشم. मुझे पा